قسمت 10. پایان اتحاد جماهیر شوروی. وقتی امپراتوری خاموش شد. 25 دسامبر 1991 کرملین. هوای زمستانی مسکو سردتر از همیشه به نظر می رسید. در داخل یکی از اتاقهای بزرگ و مجلل کاخ کرملین سکوتی سنگین حکم فرما بود. نور کمرنگ چراغ‌ها روی دیوارهای سرخ رنگ و فرش‌های نفیس پهن شده بود. میخائیل گورباچف با نگاهی به میز کارش لحظه‌ای مکث کرد. خودنویس طلایی‌اش را برداشت، اما انگار دست‌هایش دیگر به لرزش افتاده بودند. جوهر سیاه بر کاغذ سفید لغزید و امضای او پایان یک امپراتوری را رقم زد. او با خود فکر کرد: آیا همه این تلاش ها بی نتیجه بود؟ آیا باید زودتر متوقف می شدن؟ یا شاید این تنها راه ممکن بود؟ فروپاشی یک امپراتوری. ماه‌های قبل از دسامبر 1991 شوروی دیگر چیزی جز سایه‌ای از گذشته‌اش نبود. اعلام استقلال جمهوری‌هایی مثل اوکراین، بلاروس و قزاقستان یکی پس از دیگری اعلام استقلال کردند. پیمان بلاروس. در اوایل دسامبر رهبران روسیه، اوکراین و بلاروس در جنگل‌های بلاروس دیدار کردند. در این دیدار پیمانی امضا شد که پایان اتحاد جماهیر شوروی را رسمی می‌کرد. لئونید کراوچوک، رئیس جمهور اوکراین گفت: این اتحاد دیگر نمیتواند ادامه یابد. مردم ما راه خود را انتخاب کردند. احساسات گورباچف در لحظه استعفا. در شب کریسمس گورباچف در تلویزیون دولتی ظاهر شد. چهره‌اش شکسته تر از همیشه به نظر می رسید. او متنی را خواند که با دقت نوشته شده بود: من به عنوان رئیس جمهور اتحاد جماهیر شوروی استعفا می دهم. جهان در حال تغییر است و ما باید با آن تغییر کنیم. اما پشت آن کلمات رسمی طوفانی از احساسات در ذهنش جریان داشت. حس شکست. او می دانست که تلاش‌هایش برای اصلاح شوروی به نتیجه نرسید. او به این فکر می کرد که آیا فروپاشی شوروی به معنای ورود به دورانی تاریک‌تر است؟ او از آینده نگران بود. بعدها در مصاحبه‌ای گفت: من نمی‌خواستم این پایان باشد، اما قدرت در دست من نبود. تاریخ خودش تصمیمش را گرفته بود. لحظه‌ای تاریخی در کرملین. همزمان با امضای استعفا پرچم قرمز شوروی از بالای کاخ کرملین پایین کشیده شد. سکوتی مرگبار فضای میدان سرخ را فرا گرفته بود. برخی از شهروندان به این لحظه تاریخی نگاه می‌کردند و برخی دیگر از پنجره‌های خانه‌شان این صحنه را می‌دیدند. مارینا، یک معلم روسی، می‌گوید: وقتی پرچم‌ها پایین آمد حس کردم که بخشی از وجودم از بین رفت. اما شاید این پایان به معنای شروع چیزی تازه بود. واکنش مردم. تلخی و امید. در خیابان‌های مسکو مردم نظرات متفاوتی داشتند. ولادیمیر، یک بازنشسته، میگوید: شوروی خانه ما بود. حالا نمیدانم که فردا چه خواهد شد. انگار یک رویا برای همیشه از دست رفت. النا، یک دانشجوی جوان، میگوید: ما آزادی میخواستیم و حالا آن را داریم. اما نمیدانم که آیا این همان چیزی است که انتظارش را داشتیم؟ روسیه و جهان پس از شوروی. فروپاشی شوروی نه تنها برای روسیه بلکه برای جهان پیامدهایی داشت. روسیه وارد دوران تورم شدید، کمبود کالاها و بحران اقتصادی شد. ایالات متحده به تنها ابرقدرت جهان تبدیل شد و جنگ سرد پایان رسید. مردم روسیه و دیگر جمهوری‌ها حالا باید با مفهوم جدیدی از هویت خود کنار می آمدند. روایت‌های انسانی
از یک پایان. داستان‌هایی از زندگی مردم عادی به خوبی نشان می‌دهد که چگونه این پایان بر زندگی‌ها تأثیر گذاشت. سرگئی، یک کارگر کارخانه در سن پترزبورگ، می‌گوید کارخانه‌ام بسته شد و دیگر کاری برای انجام دادن نداشتم. زندگی من و خانوادم از هم پاشید. آنا، یک نویسنده از کیف، می‌گوید استقلال اوکراین برای من یک رؤیا بود، اما این رؤیا همراه با تلخی بود، چون می‌دانستم که همه چیز تغییر خواهد کرد. پایانی برای یک امپراتوری. در شب 25 دسامبر 1991 پرچم شوروی پایین کشیده شد و پرچم سه‌رنگ روسیه جای آن را گرفت. در همان لحظه شوروی به طور رسمی منحل شد و یک دوره از تاریخ جهان به پایان رسید. گورباچف در یکی از آخرین مصاحبه‌هایش گفت: من برای حفظ اتحاد جنگیدم، اما فهمیدم که زمان تغییر کرده است. باید با تاریخ کنار آمد. در قسمت بعدی، میراث شوروی، چه چیزی باقی ماند و چه چیزی از دست رفت. تا قسمت آخر همراه باشید.